پنج تصمیمی که میتواند زندگی شما را تغییر دهد. سلام دوستان، اندیشمند هستم. در این ویدیو خواستم پنج موردی یا پنج تصمیمی را با شما در میان بگذارم که اگر در زندگیتون این پنج تصمیم بگیرین، زندگی شما کاملا تغییر میکنه و زندگی شما طور رقم میخوره که او رقم لیاقت و شایستگی شما را داره. پس این پنج تصمیم باید در زندگیتون بگیرین و متحد شوین که زندگی خود تغییر بدهین. میریم به سری تصمیم اول یا قدم اول. قدم اول یا تصمیم اولی است که ما باید متحد شوید به یادگیری مدام العمر، یعنی متحد شوید که همیشه باید چیزهای جدیدی یاد بگیرین، همیشه با دانستنی هایتان و علمتان روز به روز اضافه کنین، یعنی کوشش کنین که انسان شوین یک قدم یا یک ذره بهتر از انسان دیروزتون. وقتی که آدم تصمیم میگیری که روز به روز چیزهای جدیدی یاد بگیری، با دانستنی های خود اضافه کنی، امو قدر شخصیت ما یا ظرفیت ما هم بالا میره. مثلا متحد شوین به یادگیری، همیشه مثلا کتاب بخونین. وقتی که آدم کتاب میخونه چیزهای جدیدی یاد میگیری که اونا کاربرد داره در زندگی ما، در بعدن، در آینده، در هر زمانی دیگه. مثلا متحد شوین که حداقل هفته ای دو بار یا سه بار یا اینکه روزی یک صفحه کتاب باید بخونین. در سالی اگر 4 تا کتاب 5 تا کتاب بخونین درست است. و همیشه کوشش کنید که چیزی جدید یاد بگیرید، از برنامه کامپیوتری باشه، چی از چیزی که بتونه ظرفیت و تواناییتون رو بالا ببره، چی از زبان باشه، هر چیزی جدید داره که یاد بگیرین، اموقدر شما انسان بهتر میشین و اموقدر توانایی هایتون بالا میره و اموقدر میتونه در زندگی شما رو کمک کنه که به خواسته ها و به اهداف خود برسید. و تصمیم دومی که باید در زندگی خود بگیرین این است که باید همیشه ورزش کنین و تغذیه سالمی داشته باشین. تصمیم بگیرین که حداقل در هفته یک روز یا دو روز یا سه روز هر چی که شد ورزش کنین. چی فوتبال باشه، چی والیبال باشه، چی دویش باشه، چی حتی باشگاه بدنسازی باشه. هر کدام از اینا را که شما علاقه دارید باید تصمیم بگیرین سر از امروز که مثلا یک از اینا را حداقل در زندگیتون باید داشته باشید. چون وقتی که آدم ورزش میکنی، از فیزیک خود استفاده میکنی، از بدن خود استفاده میکنی، وقت امو قدر که بدن ما فعالیت میکنه، امو قدر سیستم بدن ما یعنی سالم است و وقتی که سالم است درست کار میکنه و وقتی بدن ما درست کار میکنه ما میتونیم زندگی آرام داشته باشیم و همونطور میتون دیگه زندگی خود، دیگه جانوی به زندگی خود به درستی و به طور صحیح پیش ببریم. و قدم سومی که شما باید متحد شوید ای است که تصمیم بگیرین از این بعد در زندگیتون به جای از اینکه کار رو به تعویق اندازین، یعنی شروع کنین. شروع کردن همیشه مهمترین اساس یک کار و مهمترین اساس و پیشرفت در زندگی است. چون از آرانها انسان است که فکرهای بسیار عالی داره، ایده های بسیار عالی داره، ولی همیشه میگه که مثلا بعدن کار میکنم، فلان زمان میکنم، هر وقت که مثلا جایگاه ما تغییر کردی کار میکنم یا فلان زمان که رسیدی کار میکنم. هیچ وقت دوستان این کار را مثلا تصمیم بگیرین که هیچ وقت چیزی به تعویق نندازین. و به خاطر تعویق انداختن است که از آرانها انسان با ایده های بسیار عالی، با فکرهای بسیار عالی او را اجرایی نمیکنه و بعدن در زمان میرسه که او وقت توانایی اشیم گرفته میشه، موقعیت اشی گرفته میشه، یا سینش میره بالا یا از یک جای به جای دیگه میره و او وقت است که اصلا ایش کار را نمیتونه پیش ببره. و یا این که خیلی از کسا هسته که تنبلی میکنیم، یعنی زیادی از ما واقعا جر بگیم تنبل هستیم، یک کار مثلا کتاب نمیخونیم، تصمیم نمیگیریم که کتاب بخونیم، تصمیم نمیگیریم که مثلا ورزش کنیم، تصمیم نمیگیریم که مثلا بریم کسب کار خود شروع کنیم و در عین و اینا را به تعویق میندازیم. به این معنی که ما تنبلی میکنیم، شروع نمیکنیم و به تعویق میندازیم. تصمیم بگیریم که به جای تعویق انداختن کارا باید سر از امروز شروع کنیم. و قدم چهارمی که باید شما باید تصمیم بگیرین، تصمیم چهارمی که باید در زندگیتون بگیرین این است که باید هدف داشته باشین و در زندگیتون خوشبین باشین. چون وقتی که آدم هدف داری، یعنی مثل ازی است که میخوای یک جای بری، یک کشور بری، یک شهر بری، در عین حال میدونی که در کجای از شهر بری، میدونی که در کدام قسمت از شهر بری. وقتی که آدم جای میدونی، آدرس یک جای داری، بسیار براحتی میری. ولی وقت که از خانه بیرون میشی، آدرسی هیچ جای نداری، نمیدونی که کجا میری، این بسیار مشکلی که آدم در یک جای برسی.
زندگی هم عین چیز است. اگر تو هدف داری، مثلا میخوای که کسب و کار شخصی داشته باشی، هدف داری میخوای مثلا فلان رئیس شوی یا وزیر شوی یا هر چیزی شوی، این کار را بسیار برای ساده میکنی، چون میدونی فلان کار را میخوای شوی و به مو راستا حرکت میکنی، قدم برمیداری، پیش میری و او به او خواسته و به او هدف خود میرسی. ولی اگر ندانی، هدف نداشته باشی، بسیار سخت است که بتونی رای خود پیدا کنی یا به هدف به خواسته خود برسی. و تصمیم پنجمی که باید در زندگیتون بگیرین این است که باید از بازخوردی عمل کردتون، یعنی دقت کنی، از اونها استفاده کنین. مثلا اگر شما مثلا اگر غذای ناسالم میخورید، بدنتون یک مثلا یک مریضی به وجود میاره یا یک حالتی به وجود میاره، به او باید دقت کنیم. خیلی از انسان ها رو میگیریم که مثلا یک غذا یا یک چیز رو میخوره همیشه مریض میشه، ولی بازم هم اون غذا رو باز میخوره، یعنی نمیدونه یا دقت نمیکنه، اصلا دقت نمیکنه که چی باعث شد که ما هر وقت می مریضی تکراراً بریم میشه. یا اینکه ما مثلا یک کار میکنیم، میریم مثلا پول میشه به مردم قرض میدیم، میدانیم که می پول قرض دادن به فلان نفر، به فلان کس کار درستی نیه، یا نمیده، یا جنجال میشه، یا قار میشه، هر چیزی دیگه، ولی باز میریم به کس پول قرض میدیم. پس در هر کار خود، در هر چیز در زندگی، هر عملی که ما میکنیم، از او باید فیدبک بگیریم. مثلا اگر یک کار رو میکنیم که زیاد وقت خود در فیسبوک فرض کنیم مصرف میکنیم، یا در هر چیزی که باشه سوشال میدیا زیاد مصرف میکنیم، این برای ما بسیار یک حس و حال بد رو میده و ما باید از این فیدبک بگیریم که ما هر وقت که میایم در سر میز فیسبوک، هر وقت که ما وقت خود یک ساعت یا نیم ساعت با میز سپری میکنیم، چقدر حال ما بد میشه، چقدر احساسم بد میشه. پس این رو باید توقف بدین، به جای از یک راه حل بهتر بسنجید. مثلا بیشتری وقتها یا بیشتر از کسایی که حالشان آنی حالش بعد حوصله‌اش کار نداره، به این معنا که اونا عمل نمیکنه، همیشه چیزا رو به تعویق میندازه. چون وقتی که آدم به تعویق میندازی کارها را، یعنی تنبلی میکنی، این خود به خود در ناخودآگاه آدم یک فکر یا یک احساسی بد به وجود میاره و او فکری بد، او احساسی بد باعث میشه که حال ما خراب باشه، روحیه ما خراب باشه. پس به جای از اینکه مثلا وقتی که روحیتون بد میشه، یک کار بکنین، ورزش بکنین، کتاب بخونین، یا کار برین دنبال کسب و کار خود برین. چون وقت به جای از اینکه مثلا برین فرار کنین از این حال بد، مثلا به نوشتنی های الکولی رو بیارین، به سیگریت و نسوار رو بیارین، بجای از این کار، وقت که حال شما بد میشه و سیلی چیز نداری، برو کتاب بخون، برو ورزش کو، برو مثلا مردم جدید ملاقات، برو یک چیز جدید یاد بگیر. میتونیم ما حتی از چیزهای منفی در زندگی خود به شیوه درست استفاده کنیم. امی که حال ما بد میشه، احساس ما بد میشه، یک چیزی بد نیه، این رو میتونیم به شیوه درست استفاده کنیم. ولی از اون ها انسان است که وقتی حالش بد میشه، اعصاب چیزی را نداره، میره مثلا سیگار میکشه، نسوار میکشه، یا چیزایی که اونا را یک لحظه از حالت به حالت دیگه ای ببره. پس بهتر است ما هر چیز را میتونیم به شیوه درست هدایت کنیم و به راهی که میخواییم از اونا پیش ببریم و به سوی خواسته ها و به سوی هدف خود از اون چیز استفاده کنیم. اگر این پنج تصمیم دوستان در زندگیتون بگیرین، ما به شما قول میدیم که زندگی شما 100% تغییر میکنه و زندگی عالی را و زندگی را تجربه میکنین که هیچ وقت تجربه نکردین. تشکری میکنم اگر ویدیو رو تا آخر تماشا کردین. تا ویدیوی بعدی شما رو به خداوند میسپارم. خدا یارتون.